پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند زن و مرد نقط مادرزاد از قبرشون بلند میشن. حضرت عایشه ام المؤمنین سوال کرد یا رسول الله زن و مرد کنار همدیگه لخت مادرزاد کسی نگاه به عورت کسی نمیکنه؟ گفت زن از بس که اون روز سخته کسی تو فکر عورت کسی نیست. امروز خوب چنکه کن دوتی خوب سار نداده تا فلوسته رو خوب ملک بزن اقراض کنول. من یه شب ساعت از طرف لان نمیدونم بستک می آمدم ساعت 2:30 3 شب رسیدم تو سرود دیدم که زن رو بلوار داره از سر عروسی میره خانه 2:30 شب 3 شب 5 تا زن رو بلوار 3 شب. مرد کجاست؟ شوهرش کجاست؟ پسرش کجاست؟ برادرش کجاست؟ ساعت 3 نصف شب باید زن تو کوچه از عروسی برگرده. ساعت 11 حالا تازه زن آماده میشن که برن سر عروسی. فاضل اولشه ساعت 2 تازه گرم میشه. فردا جواب خدا رو باید چه بدید؟ دوست داری که وقت مردیم مثل این مادرمان الان دعا میکنیم که خدایا دو طرفشه قبر رو ازش دور بکن جواب منکر و نکیر رو درست بده یه پنجره از بهشت براش باز بکن تا بوی خوش بهشت و روح و ریحان بهشت میاد تو قلبش. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه هر کسی این سه تا جواب رو تو قبر درست داد تا آخر دیگه درست میره. هر کسی این سه تا جواب رو درست داد تو قبر تا آخر درست میره. من نمیدونم منی که الان میکروفون دستمه سخنرانی میکنم وقتی مردم جواب درست بدم یا نه کسی نمیدونه تو دل من چیه. ما باید نیتمون تصحیح بکنیم. ما باید توبه نصوح بکنیم. توبه نصوح شنیدید؟ توبه نصوح این نیست که گوشه بگیری توبه نصوح. بعضی موقع میخوان توبه نصوح بکنن توبه نصوح توبه نصوح با گوش شرط دادن توبه نصوح نیست. توبه نصوح توبه‌ایه که وقتی توبه کردید از هر گناهی و اشتباهی دیگه بعد تا آخر عمر اون گناه بر نگرد. این توبه نصوحه. نه اینکه گوشت دیگری بکنی فردا دوباره انجام بدی. این توبه نصوح نیست. حالا برعکسش پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند منکر و نکیر طرف رو بلند میکنن میرسونن بعد میگه من ربک. اونی که جواب آماده نکرده حالتش پیامبر میگه اگه سوال میکنه من ربک رب تو خدای تو کیه؟ دیگه ها لا ادری. 3 بار میگه ها نمیدونم. نمیدونی خدای تو کیه؟ ما دینک ها نمیدونم. من نبیک ها نمیدونم. نمیدونی؟ بعد زمین میاد به هم پنده هاشو در هم میکنه و پنجره براش باز میکنن از بوی چرک جهنمی ها میاد داخل که یک قطره از چرک و جراحت جهنمی اگر بذارن تو زمین کل موجودات زنده خوش میشه. از بوی بدشون همه میگیرن همه میشن. نمیدونم. حیرانه تو دنیا حیران بود. از این عروسی به این عروسی از این بازار به این بازار از این مدل به این مدل اکرم که میشد مارایی که یا کنار ساحل اینا رو پله میشن ماشین داره میاد بلند نمیشه مرد دار رد میشه همینجور زر دارن نگاه میکنن جای زن رو پله جای زن و دختر اینه که عصر میشینن تا نماز مغرب روی پله 5 تا 6 تا چه حرفی دارن میزنن. مرد نامحرم رد میشه ماشین داره رد میشه غریب رو رد میشه تکل میکنن از سر کوچه که آدم میاد همینجور زر نگاهش میکنن تا میرسونشون آدم راه رفتنشو گم میکنن. باید توبه بکنن خواهرها. امروز شاید این مادرمون خیلی خوششانس بوده که توی یک عروسی یکی از فرزندانش مثلا همه مثل مادر انسانه یکی از فرزندانش براش دعای خیر میکنن
آیا برای ما هم داره که بعضی موقع آدم میمیره باور کن 10 نفر پیدا نمیشه روش نماز بخونن تو شهر میچرخن 10 نفر بعض موقع هم یه فقیری میمیره خدا تاجر میمیره کسی نیست بعض موقع یه فقیری میمیره 1000 نفر آدم تو شهر روز تعطیلیه روز جمعه میمیره از عذاب قبر هم در امانه میارنش تو نماز جمعه بعد از نماز جمعه نماز روش میکنن توفیق خداست از خدا بخواهید که خوب ببینید نه اینکه بگردن دنبال ملا کسی نباشه نماز روز بکنه مردم رفتن چه دریا سیادی کسی نیست نماز بکنه فصل میل نیست همه تو دریا چون هر چی تعداد نمازگزاران روی انسان بیشتر نماز بکنن خودش هم اهل دین باشه اینا همه شفاعت میکنن در اون اوراش گاهی خیلی کنن امشب جشن ازدواجه اینو داشته باشید که همه نعمت‌های خداوند خوبه اما وقتی نعمتی به دست آوردید نه اینکه فکر بکنید نعمت دارید باید مواظب نعمتت هم باشید مثلا ازدواج یک نعمته حالا برادرمان آقای محمد عزیز نگرفت من توفیق پیدا کردم ازدواج بکنم با ازدواج یک نعمته محمد عزیز باید و خانواده‌اش و خانواده عروس باید مواظب این ازدواجی که یک نعمت هست مواظبش باشد اولاد شما یک نعمت هست یا نیست؟ اولاد یک نعمته اگر این اولادی که از خدا خواستی بهتون داد نعمت هست مواظبش نباشی اولادتون که نعمت از دستتون میره فردا هم بچه معتاد میشه وقتی معتاد شد نعمته وقتی مشروب خوار شد نعمته وقتی لات و گیفی شد نعمته وقتی چوبکت شد نعمته پس یک طرف قضیه این که انسان نعمت به دست بیاره طرف دومی که مواظب نعمت باشی همسر خوب یک نعمته شوهر خوب هم یک نعمته اگر مردی گفت خب خدا نعمت به من داد یه زن به من داد من زن دارم مثلا آیا این مرد نباید مواظب نعمت زنش باشه زن یک نعمته اما اگر مواظبش نشد از بین میره زن چادر نازک میپوشه آرایش میکنه آستین کوتاه میره سر عروسی مرد چیزی نمیگه خب فردا میره بازار فردا میره تو اون عروسی فردا میره رقص میکنه پلیسن از دستش نه باور کنید از دستش نه درست زن پیدا کرده یه نعمت گیرش آمده ولی چون کنترل نکرد مواظبت نکرد نگهداری نکرد از دستش رفت مثل اولاد انسانه اولاد یک نعمته وقتی مواظب اولاد نباشی معتاد که شد دیگه نعمت نیست فرزند معتاد نعمت نیست فرزند تحصیل کرده خوب مفید عالم با اخلاق با تقوا نعمته پس ما تلاش بکنیم انشاءالله نعمت‌هایی که به دست میاریم حفظش بکنیم این عروسی خیلی خوبه عروسی این افتخار نصیب من نشد قرار بود این عروسی تو خانه اونجا برگزار بشه تو خانه من قرار بود که اونجا برگزار بشه که ثواب هم گیر ما بیاد ولی دیگه دوستان و قومکشا گفتن نه همین محله بشه که اینجا تو این محله چند تا مراسم پشت سر هم برگزار بشه شاید همه نتونن بیان اونجا و این هم خوبه درست یه توفیق از ما گرفته شد میگه خب اینجا متعلق به ما بالاخره ما هم توفیق پیدا کردیم بیام تو عروسی شرکت بکنیم بالاخره مصطفی و ملنده اینا بچه های خوبن که جز کمیته جوان بودن من خیلی خوشحالم که بچه ها ما میبینم الان دارن داماد میشن ازدواج کردن به عفت میرسن به شرم و حیا میرسن جوانی که دنبال اینه که زود ازدواج بکنه این جوان خیلی داخلش هست چون دنبال اختلاف نیست میخواد دیرشو کامل بکنه میخواد سرانجام بگیره میخواد شخص مفیدی در جامعه باشه ما باید این جوانان تبریک بگیم کمکشون بکنیم ازشون حمایت بکنیم تو برنامه هاشون شرکت بکنیم الحمدلله تو این یکی دو ماه 4 تا مراسم تو این محله این منطقه شده اگر ما انشالله بتونیم هر چند مدتی توی این محله تو محله وسط تو جاهای دیگه تو شروع هنوز جا نیفتاده عروسی جمعی میگم من در گلوب طرف سیریک 24 تا داماد یک شب مردم قبول کردن 24 تا داماد یک شب 2 هفته پیش من رفتم کوزه‌ای 4 تا داماد با هم 3 تا برادر بودن یکم پسرم بود یعنی پدره بود کرد تو یک شب 3 تا پسرشون یک تا داماد کرد
با یه خرج، نه اینکه پول نداشت، میلیونر بود، میتونه خرج بده، میتونه هزینه بکنه، ولی خواست که یک چیزی طبق سنت پیامبر ساده، اگه خیلی میخواد بکنه جای دیگه خیلی میکنه. حیث پول نیست که به دوستی بدیم، حیث پول نیست که به یه خواننده که مجبور کنه ما پولش بدیم، بعد یا سرارسی به درهای ما بگه دست بزنید تا من بکنم براتون. حیث نیست این پول. من میدونم که جوانا با چه مشکلی پول در بیارن. ماهی تو دریا نیست، باور کنید سیاده یه کار نمی‌کنه. ماهی تو دریا نیست، قحطی شده به خاطر گناه‌های ما. ماهی 100 تومن 200 تومن گیرش میاد، بعد بره 1 تومن به جاب بده، یعنی خدا خودش میاد، بعد هم این جازی مشت بکنه، مشروب بکنه، بعد بیاد به درهای ما نفت بزنید، برم این کارم خوب بکنم، وگرنه من نمیتونم بکنم. چطور از دستمون در میاد که اول زندگی 500 تومن 1 میلیون تومن اینا بدید، 500 تومن 1 میلیون تومن برو خرج خونه‌ات بکن، برو دیگه کار مکن، برو طلا برای زمین بخر، این روز ما بادام به دردش میخوره.